Welcome to Moji Talk. سلام، تا حالا شده که از شدت خشم واکنش‌های انفجاری داشته باشی؟ امروز می‌خوایم به بررسی 12 تا عادتی که باعث میشه بهتر بتونیم احساساتمون رو کنترل کنیم بپردازیم. اگر که دوست داری همراه شو. 1. Chemical Countdown. وقتی که یک درگیری عاطفی رو تجربه می‌کنین، این باعث میشه که هورمون‌های شیمیایی به مغز شما هجوم بیارن و این باعث میشه که شما یه واکنش افراطی رو از خودتون نشون میدین. اگر می‌خواین که احساساتتون رو بتونین بهتر کنترل کنین، باید به خودتون زمان بدین. یکی از ترفنداش این هستش که شما بیاین چشماتون رو 5 ثانیه ببندین و در اون 5 ثانیه باعث میشه که از اون اوج احساسات منفی که واکنش‌های شیمیایی که توی مغزتون هست کاهش پیدا بکنه و بهتر بتونین احساسات و خشمتون رو کنترل بکنین. 2. Find your roots. وقتی که احساس میکنید که احساسات خشم و احساسات قوی در درون شما به جوش و خروش افتاده ان، اون وقت یه قدم بیاین سعی کنین عقب وایستین و از دید سوم به مش نگاه بکنین و از خودتون سوال بپرسین که چه چیزی باعث این شده که این احساسات زیاد با غلیان زیادی در درون شما به جوش و خروش بیفتن. سعی کنید که احساساتتون رو آنالیز و تحلیل بکنید. از خودتون بپرسید آیا رفتار طرف مقابل باعث شده که این شدت خشم در شما به وجود بیاد، یا اینکه یه چیزی در درون من هست که اون رفتار باعث میشه که من این واکنش رو بخوام بهش نشون بدم. این کار باعث میشه که شما توی موقعیت پوزیشن اف کنترل قرار بگیرین، یعنی اینکه احساساتتون کنترلش در دست شماست و در واقع این کار باعث این میشه که از خودتون سوال بپرسین که در علت اصلی این که شما انقدر آشفته شدین و به هم ریختین چه چیزی بوده. وقتی که شما علت اصلی مشکل رو پیدا میکنید بدون آسیب رسوندن به دیگران، بدون آسیب رسوندن به خودتون، بدون داد و بیداد کردن، این باعث میشه که راحت تر با اون مشکل مواجه بشین و کنار بیاین. در بیشتر مواقع مشکل اون چیزی که به نظر میاد نیست، بلکه یک چیزی هست که در درون شما آسیب دیده و یا تحریک شده که باعث بروز این حجم از خشم یا احساسات منفی در شما میشه. 3. Source of resentment. منابع خشم. فرض بکنید که با دوستتون دعواتون شده و بین شما مشکلی به وجود اومده. در این شرایط هر دوی شما با یک توپ پر به دو سمت مختلف دارین حرکت میکنید. در واقع اجازه میدید که خشم زیادی در درون شما به جوش و خروش بیفته و رشد بکنه. حتی ممکنه که بعد از یه مدتی اون دلیل اصلی که در وهله اول باعث ایجاد خشم و ناراحتی در هر دوی شما شده رو فراموش بکنید. هرچه بیشتر برای این احساساتتون صبر بکنید و زمان بدید، از بین بردن خشم و ناراحتیتون سخت‌تر میشه. به جای این کار بهتره که برید با طرف مقابلتون صحبت بکنید در مورد مشکلی که به وجود اومده، چه چیزی باعث ایجاد خشم و ناراحتی در شما و در طرف مقابلتون شده، قبل از اینکه خیلی دیر بشه. 4. Name your emotions. یعنی اینکه احساساتتون رو نام ببرید. ما در اغلب موارد وقتی درگیر یک احساسات ناخوشایندی میشیم، مثل ناراحتی، مثل خشم، سعی میکنیم که یک مسکن فوری یا یک راه حل فوری برای اون پیدا بکنیم، در صورتی که جواب این نیست. در چنین مواقعی سعی بکنید که احساساتتون رو نام ببرید. از خودتون بپرسید وقتی میبینید که یک چیزی در درون شما به جوش و خروش افتاده، از خودتون بپرسید که من الان چه احساسی دارم؟ چه چیزی باعث شده که من این احساس رو تجربه بکنم؟ آیا این خشمه؟ آیا ناراحتیه؟ آیا پشیمانیه؟ این چه حسیه که در درون من اینجور به غلیان افتاده؟ مثلا وقتی درگیر احساس خشم شدید، به خودتون بگید که این خشمه، این خشمه، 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 خشمه. این باعث میشه که شما بتونید راحت‌تر اون احساستون رو ببینید، درکش کنید و همچنین به خودتون یک زمانی رو میدید که باعث میشه که اون هورمون‌ها و اون فرآیندهای شیمیایی که در مغز شما داره به نقطه اوج خودش میرسه کاهش پیدا بکنه، افول پیدا بکنه و شما یک حالت آرامتری رو تجربه بکنید و این زمان دادن و نام بردن اون احساساتتون اینطوری به شما کمک میکنه که بتونید راحت‌تر احساساتتون رو کنترل بکنید. 5. Manage your stress. استرستون رو مدیریت بکنید. استرس تاثیر مهمی بر وضعیت روانی و عاطفی شما میذاره. وقتی استرس دارین احساس میکنید که همه چیز از اون حالت نظم خودش خارج شده، انگار که دنیا در حال فروپاشی هست و هر چیز کوچیکی باعث میشه که شما بخواید تصمیم‌های غیر منطقی بگیرین و از اون حالت وضعیت ثبات روانی خودتون خارج بشین. هر نوع استرسی میتونه تاثیر خیلی زیادی بر وضعیت روانی شما بذاره. حالا راه حل براش چیه؟ اینه که فعالیتایی رو انجام بدین که باعث میشه که اون میزان حجم استرس زیادی که دارین تجربه میکنید کاهش پیدا بکنه. این فعالیت‌ها چیا هستن؟ مثل مدیتیشن، مثل ورزش کردن، مثل نوشتن، مراقبه. اینا همشون فعالیتایی هستن که باعث میشه که حجم استرس زیادی که تجربه میکنین کاهش پیدا بکنه. اگر این فعالیت‌ها رو به صورت مکرر و مداوما در یک بازه زمانی طولانی مدتی
انجامش بدید، این در گذر زمان باعث میشه که بتونید بهتر و راحت‌تر احساساتتون رو کنترل بکنید. 6. Opportunity for expression، یعنی اینکه به خودتون فرصت بیان و ابراز احساساتتون رو بدید. خیلی از آدم‌ها فرصت بیان احساساتشون رو از خودشون میگیرن، در واقع این فرصت رو به خودشون نمیدن. این اتفاق بیشتر در مردها اتفاق میفته و کار به جای میرسه که انقدر شرایط رو یه جوری نشون میدن که همه چیز خوبش، هیچ مشکلی وجود نداره و همه چیز اوکیه، که کار به جای میرسه که با واکنش‌های انفجاری یک دفعه خودشون رو بروز میدن که این باعث آزار و آسیب دیدن هم خودشون هم اطرافیانشون میشه. به همین خاطر بهتون تاکید میکنم که اول به خاطر خودتون و سپس به خاطر اطرافیانتون این اجازه رو به خودتون بدید که بتونید احساساتتون رو بروز بدید. در واقع برای این هم یه سری راه حل‌هایی وجود داره. مثلا اینکه میتونید شروع کنید به ژورنال نویسی، احساساتتون رو در طی روز بنویسیدش، یا اینکه با یک فرد مطمئن و عزیزی که توی زندگیتون دارین صحبت بکنید در مورد احساساتی که دارین. همچنین اینکه میتونید از یک فرد متخصص هم کمک بگیرید. اینها در گذر زمان باعث میشه که راحت‌تر بتونید احساساتتون رو بیان بکنید، احساساتتون رو بهتر در نتیجه میتونید مدیریت بکنید و همچنین اینکه این احساسهای بد و ناراحتی‌ها و عصبانیت‌ها و خشم‌ها در پس ذهن شما خشن و زمخت نمیشن و درون شما رو تغییر نمیدن. 7. Channel your feelings، یعنی اینکه احساساتتون رو هدایت بکنید. صحبت کردن و نوشتن تنها راههایی برای بیان احساسات نیستن، بلکه شما میتونید از راههای فیزیکی و خلاقانه تر دیگه‌ای برای بیان احساساتتون استفاده بکنید. مثلا وقتی در موقعیت‌های استرس‌زای قرار میگیرید، شروع بکنید به اینکه بلند بلند آواز بخونید. بلند آواز خوندن باعث میشه که ذهن شما از اون احساسات منفی که درگیر اون هست رها بشه و جدا بشه. و یا اینکه میتونید یک فردی رو که احساسات یا علایق مشابهی رو دارید پیدا بکنید و این احساساتتون رو ببرید به سمت فعالیت هایی که خلاقانه هستن، مثل اینکه شروع کنید با اون فردی که علایق مشابهی دارید با همدیگه نقاشی کردن. این باعث میشه که اون احساسات بد و منفی که در درون شما به جوش و خروش افتاده به سمت مثبت و سازنده‌ای هدایت بشن. 8. The empathy routine یا روال همدلی. این یعنی چی؟ فرض بکنید که از دست کسی بسیار عصبانی هستید و فکر میکنید که در حق شما ظلم شده و نباید باتون اینجوری رفتار میشده و اون فرد کار خیلی بدی رو انجام داده. در چنین شرایطی و در چنین موقعیت‌هایی سعی بکنید که خودتون رو به جای طرف مقابل قرار بدید. در واقع احساس همدلی کردن با طرف مقابلتون باعث میشه که شما بتونید بهتر احساساتتون رو کنترل و مدیریت بکنید. خودتون رو به جای طرف مقابل قرار بدید و از دیدگاه و زاویه نگاه اون به مسئله نگاه بکنید. شاید که اون فرد هم همین احساس داشته باشه که به اون فرد ظلم شده و نباید باش اینجوری برخورد می‌شده و این همدلی کردن و همدلی داشتن باعث میشه که شما بتونید بهتر احساساتتون رو کنترل بکنید. تمرین همدلی باعث میشه که ذهن شما به چالش کشیده بشه. اینکه شما پیش‌ورزهای ذهنی خودتون رو زیر سوال ببرید و سعی بکنید که خودتون رو به جای طرف مقابل قرار بدید و از نقطه نظر اون به موقعیت نگاه بکنید، باعث میشه که با ذهن آرامتری به هر موقعیت ناراحت کننده ای نزدیک بشید. نکته شماره 9. Possess your emotions، یعنی احساساتتون رو بپذیرید. آیا شما از اون دسته افرادی هستید که وقتی ازتون میپرسن که آیا مشکلی ندارید، حالتون خوبه، همیشه وانمود میکنید که همه چیز خوبه و هیچ مشکلی وجود نداره؟ میخوام بهتون بگم که این که شما احساسات خودتون رو نپذیرید خودش باعث میشه که شرایط و کار براتون سخت‌تر بشه و در مواقعی که حالتون خیلی بده امواج احساسات منفی بیشتری رو به سمت شما وارد میکنه. پس احساساتتون رو بپذیرید، چون هیچ چیز شرم‌آوری در مورد احساسهای ما وجود نداره و این پذیرش احساساتمون خودش باعث میشه که کنترل بیشتر و بهتری بتونید نسبت به موقعیت‌ها داشته باشید. نکته شماره 10. The boiling point، یعنی نقطه جوش. حتی اگر یاد بگیرید که احساسات خودتون رو کنترل بکنید، بعضی مواقع انقدر شما از دست یک مسئله یا یک فرد یا یک چیزی ناراحت هستید که بروز ندادن احساسات برای شما سخت میشه. در همچین شرایطی خوبه که بدونید که اون نقطه جوش شما کجا هست. یعنی در واقع اون لحظه قبل از منفجر شدن احساساتتون آشنا بشید و بدونید که دارین به اون نقطه نزدیک میشید. این باعث میشه که کارهایی را نکنید و حرفایی را نزنید که بعداً از انجام دادنشون پشیمون بشید و همچنین اینکه باعث جلوگیری و آسیب رسوندن به دیگران میشه. راه حلی که ما براش پیشنهاد میکنیم این هستش که در همچین شرایطی وقتی که احساس میکنید که دارید به نقطه جوش خودتون نزدیک بشید، اون شرایط رو، اون موقعیت رو ترک بکنید. ترک کردن اون موقعیت باعث میشه که شما آرومتر بشید، این غلیان
احساسات مختلفی که در درون شما وجود داره کمتر بشه، خنک‌تر بشید و بعد بهتر بتونید تصمیم بگیرید. نکته شماره 11 create your mantra، یعنی مانترای خودتون رو بسازید. حالا مانترا چیه؟ مانترا اون شعار یا معنا و مفهوم زندگی برای شما هست، اون جمله یا کلمه‌ای که در شرایط سخت شما به خودتون میگید که براتون یادآور این هستش که اصلا چرا دارین تلاش میکنید. این شعار یا مانترا داشتن به شما کمک میکنه که در لحظات سخت پاتون رو فراتر از احساسات خشم و ناراحتی بگذارین که شما رو در بر گرفته و باعث بشه که شما قوی‌تر باقی بمونید. مانترا داشتن همه چیز رو برای شما راحت‌تر میکنه و باعث میشه که بهتر و سریعتر بتونید کنترل احساساتتون رو به دست بگیرید. نکته شماره 12 و نکته آخر the power of breath، یعنی قدرت تنفس. حتما تا حالا شنیدید که بعضی از آدم‌ها از تنفس کردن دم و بازدم یاد میکنن به عنوان روشی برای مقابله با استرس. حالا این تنفس چطوری میتونه به شما کمک بکنه که احساساتتون رو تحت کنترلتون قرار بگیرید؟ نکتهش این هستش که وقتی که شما دم، مکس و بازدم انجام میدید، این خودش مراحلش به این صورت به شما کمک میکنه که نیمه اول یا دم روی سیستم سمپاتیک شما تاثیر میذاره که در پاسخ شما به فرار رو یا تحت کنترل خودش قرار میده. اون مکسی که اون وسط هست باعث میشه که به شما این زمان به مغز شما داده بشه که بتونه تصمیم گیری شما رو به سمت تصمیم گیری های منطقی سوق بده. و بازدم از سیستم پارازماتیک شما سرچشمه میگیره که بر توانایی شما بر آرام کردنتون و آرام شدنتون تاثیر گذاره. پس دفعه بعدی که خشمگین شدید به خودتون یادآوری بکنید که یک تنفس چطوری میتونه به شما کمک بکنه. دم، مکس و بازدم. این بود از ویدیو امروزمون. خیلی ممنونم که تا اینجا ویدیو رو مشاهده کردید. حالا شما بهم بگید که از کدوم یک از این 12 مورد تو زندگیتون استفاده کرده بودید قبلا و کدوم یکیشون بیشتر براتون جذاب بوده. خیلی ممنون میشم که اگر که نقدی، پیشنهادی، انتقادی دارید برام تو کامنت ها بنویسید. خوشحال میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید و تا ویدیو بعدی خدافظ.